درود بچه ها. تو کانال نوالیسم مدرن عرفان شمنیسم کاستان دارو بر اساس آموزه های دونخوان در یک چارچوب فنی معرفتی مورد بررسی قرار میدیم. خب دوستان، در راستای تشریح بیشتر مفهوم بی‌عملی و نقشش در انضباط مسیر مبارز لازم می‌بینم که توی این ویدیو یه شفاف‌سازی خدمتتون ارائه کنم تا متوجه باشید که بی‌عملی یا not doing چه ابعاد وسیعی از حوزه معرفت و عرفان رو فارغ از نوع مکتب مورد نظر در بر میگیره. خب میدونید دیگه ما قرار دیگه بحث انضباط رو جمع‌بندی کنیم و این بی‌عملی یکی از ارکان اساسی انضباطه. به موازات اون مرور دوباره، حرکات جادویی، از دست دادن خود مهم بینیم و الی آخر. و برای اینکه جایگاه بی‌عملی رو براتون بگم باید فلسفه ذهن رو بگم که این فلسفه ذهن به نوبه خودش ما رو درگیر تئوری ماتریکس میکنه، اما من نمیخوام خیلی دیپ شم روی این مواضع. با این حال سعی میکنم یه جنبندی کلی بگم بهتون که جایگاه بی‌عملی رو بتونید خوب درک کنید. ما اشاره کردیم جلسه پیش که اساساً مفهوم بی‌عملی برای توقف سیستم اتوماتیک ذهن استعمال میشه. چرا؟ فلسفه‌اش هم همون عمل سرشیرگیری هستش که بینندگان برای ما تشریح کردن دیگه. اول دیدند بعد تشریح کردن. خدمتتون عرض کردیم ما بی‌عملی رو به کار میگیریم که به توسطش ارادهمون رو تیز نگه داریم. چون گفتیم که هیچ چیزی مهمتر از این برای سالک وجود نداره. حتی در چارچوب نوسانات آگاهی کافی است که اراده سالک تیز باشد. از طریق بی‌عملی ما میتونیم اراده رو تقریب بزنیم که یه نمونه ما خدمتتون جلسه پیش اشاره کردیم و نهایتاً انجام این بی‌عملی در زندگی روزمره منجر به توقف سیستم اتوماتیک واری که ذهن به ما القا میکنه میشه و نهایتاً ما از جهان ذهن فاصله میگیریم و به طور موازی پیوندمون با تجرید رو تجدید میکنیم، تقویت میکنیم. به یاد بیارید اون مثلث انرژی رو که خدمتتون عرض کردم که هر سه ضلعش به طور موازی پیش میرفتن و ما الان روی مقوله بی‌عملی متمرکز شدیم. ضلع دیگر چه بود؟ پیوند با تجرید و بیس هم انضباط بود. بنابراین این نکته رو یادتون باشه. اساسی ترین راه تقویت اراده در مسیر جنگجو همین هنر not doing یا بی‌عملی هستش. اما برای توقف ذهن، پس هدف ما چی شد؟ توقف ذهن. برای اینکه ذهن رو بتونیم متوقف کنیم خب باید ذهن رو بشناسیم دیگه. اصلا چی هستش؟ چه ویژگی هایی داره؟ طبق اون تعاریف مقدماتی که خدمتتون عرض کردیم، چیزی که الگوریتم تکرار رو به کار میگیره تا هی فرمان صادر بکنه و غذاش هم سوختش هم آگاهی ماست. هی آگاهی انرژی میگیره و فرمان صادر میکنه. دستور به انجام یک عمل یا اجرای یک عمل میده. ذهن گفتیم ابزار کار ماتریکسه و با توجه به اینکه من نمیخوام خیلی وارد تئوری ماتریکس بشم چون واقعا مبسوطه و فقط اون عناصر کلیدی که توی این سشن بهش نیاز دارم رو گلچین میکنم، دستچین میکنم و مرتبط میکنم با بحث خودمون که جایگاه بی‌عملی و ذهن و ماتریکس که چگونه با هم ارتباط دارن رو براتون روشن کنم. در تئوری ماتریکس یکی از مهمترین مؤلفه هایی که مطرح میشه زمانه بچه‌ها. اینکه زمان توهمه یعنی چی باز بهش خواهیم رسید. این زمان از خصوصیات ذاتی تفسیر دو قطبی توناله که فقط و فقط برای موجودات چگالی سوم در نظر گرفته شده. یعنی آینده و گذشته با این مفهومی که ما داریم استعمال میکنیم مخصوص ما هست. حتی سایر موجودات ارگانیک بدین معنا آینده و گذشته رو نمیفهمن بچه‌ها. حتی حیوانات. نکته جالبیه. اونها هم زمان دارن ولی از تیپ دیگه. یا مثلا موجودات چگالی اول، مواد معدنی، اینها اصلا این مفهوم زمانی که ما درک میکنیم رو ندارن. و برای اینکه این زمان رو بهتر بتونیم آنالیز کنیم باز متافیزیسیست ها میان توی تئوری ماتریکس دو طیف عظیمی از موجودات غیر ارگانیک رو که تحت عنوان زمان سازان و زمان خاران هستند بر ما وظایفشون رو تجزیه تحلیل میکنن چون میخوان بشناسیم دیگه. باید بشناسیم که این ماتریکس چیه. و به طور خلاصه خدمتتون عرض کنم مأمورین چگالی چهارم سیستم ماتریکس که لزوما غیر ارگانیک هستن همین زمان سازان و زمان خارانن. اما تا اینجا داشته باشی که من بهش باز خواهم گشت.
اینها با چه سازوکار و مکانیزمی این توهم زمان رو بر ما چیره میکنن و ما رو در یک دور باطن در دقت اول به دام میندازن که سالک حس میکنه توی مرحله اراده خودش رو از دست داده، نمیتونه شرایطش رو سازماندهی کنه، آگاهیش افسار گسیخته میشه و از کنترلش خارج میشه. همش زیر سر این زمان سازان و زمان خاران هستش که من بهش خواهم پرداخت. فعلا اینو تا اینجا داشته باشیم. اما دوباره برگردم به اون قضیه بی‌عملی. ببینید ما قبلا هم اشاره کردیم، هر لحظه داریم عمل میکنیم، ما هر لحظه در حال عمل کردن هستیم و این عمل همون عمل اسکیمینگ یا سرشیرگیری هستش که به توسطش ما جهان رو پایدار میکنیم. هر لحظه میسازیم ها، دقت میکنیم. نکته‌ای که وجود داره اینه که از مرتبه‌ای به بعد ابزاری به نام ذهن اومد، دست به کار شد و این عملیات ساخت جهان رو به عهده گرفت. گفتش که خب شما که قصد کردی اینجا بمونی، قصد کردی این جهان رو پایدار کنی، اوکی، من از طریق ابزار تکرار این جهان رو برات میسازم، این رو تبدیل به عادت میکنم، عمل میکنم. وقتی صبح از خواب بیدار میشی، اون ذهن دیگه این جهان رو تصویر میکنه و برات میسازه و بدین ترتیب ما در یک جهان هولوگرافیک داریم زندگی میکنیم، چیزی که خودمون قصد کردیم. ما ببینید این باز فلسفهش به آفرینش دوباره برمیگرده، انتخابی که بر حسب اراده آزاد نیاکان ما داشتن و گفتند قلمرو به ما تفکیک بشود از سایر آگاهی‌های کیهانی. این جهان رو اینگونه بسازیم. نیروهای بیگانه به کمک ما اومدن و وارد یک تعامل شدن، گفتن باشه اشکال نداره، ما ذهن رو بهتون میدیم که این جهان دقت اول رو بسازید و هر کاری میخواید کنید و در عمل بخشی از انرژیتون رو میگیریم. توافقی بوده که انجام شده، همونطور که توی جلسات مربوط به آفرینش بهش اشاره کردم. حالا هدف ما چیه؟ اولا که ما باید بدونیم به همین ترتیب که این جهان رو بر ما چیره کردن، ما هم میتونیم جهان موازی خودمون رو بسازیم. این نکته یک. هدف ما با بی‌عملی همینه، بیایم از طریق خواصی که این بی‌عملی برای مبارز داره در مسیر معرفتش، بیایم بر حسب این الگوریتم یک جهان ساختگی رو منطبق بر اراده و میل خود سالک بسازیم. در واقع ما که میدونیم این جهان یک توهم ماتریکسی بیگانه به ما القا کرده، یک واقعیت ساختگی رو بر ما مسلط کردن، باشه میگیم حالا بر حسب این عنصر اراده، قانون اراده آزاد به ما اجازه میده که من در مقام یک مبارز بتونم واقعیت ساختگی خودم رو خلق بکنم. واسه همینه که گفتیم خلاق باشیم. و سوال پیش میاد چه شکلی عملی میتواند کمک بکند به سالک مبارز که واقعیت ساختگی خودش رو جایگزین واقعیت ساختگی ماتریکسی بکند، که چه بشود که در تخلیه انرژی، مصرف و هدر دادن و اتلاف انرژی یک فرایند بهینه‌سازی رو اعمال بکنه. این همانا به معنی توقف دنیای عادی الغایی بیگانه است. یعنی اون قراردادی که نیاکان ما بستن، باز اوایل تا حدودی میتونستن هندلش بکنن، اما الان و به خصوص در دوره مدرن که ماها فراموش کردیم اصلا یک چنین قراردادی بین اجداد ما بوده و اصل خودمون و مبدأ خودمون و اصلا به خاطر نمیاریم، به خصوص نیازش حس میشه در بین جنگاوران مدرن. و من خیلی عجیبه که پرداختن به این مفهوم not doing رو کم میبینم. همه میان میگن ذهن یه عملی میکنه و ما اینو یاد گرفتیم، خب حالا چیکار کنیم؟ بریم سکوت کنیم، عمل رو بشکنیم. خب بله، سکوت مهمترین بی‌عملی مسیر مبارزه، اما آیا تنها راه برای انسداد جریان ماتریکس؟ آیا تنها راه برای توقف ذهن همین سکوته؟ آیا برای همه کار میکنه؟ واضحه که در دوره مدرن هیچ نسخه پیچی وجود نداره دیگه. بی‌عملی فرایند سرشیرگیری مرسوم رو که ما عادت کردیم از دوران کودکی انجامش بدیم تا این جهان رو بسازیم و اون ناشی میشه از فرمان بیگانه و موجب شده که پیوندگاه ما در موضع همیشگیش مهرمون بشه، فیکس بشه، به دام بیفته. اون فرایند رو بی‌عملی متوقف میکنه و در نتیجه نیروی کافی برای جابجایی پیوندگاه رو برای سالک فراهم میکنه تا در موضعی مستقرش بکنه که راحت‌تر بتونه در اون موقعیت به سیر و تعالی کالبد انرژیش در دل این دریای تیره آگاهی بپردازه و ادامه بده در مسیرش. که باز اگر فلش بک بزنم به جلسات قبل، ما از این مسیر تحت عنوان مسیر هوش یاد کردیم.
پس ارتباط بیعملی با اون قضیه مسیر دل رو اینجا متوجه میشیم. درسته؟ بسیار خوب بچه‌ها. تو ویدیوی بعدی انواع و اقسام نمونه‌های مناسب بیعملی رو که در شرایط مختلف ارتعاشی مفید و مؤثر واقع میشن رو واسهتون لیست خواهم کرد، چنانچه در تقدیر باشه. امید که در پناه اقتدار باشی.